آنتونوف مدل 225 مریا، بزرگترین هواپیمای جهان، نتیجه یک رویای بزرگ در دوران جنگ سرد. ایده ساخت این هواپیما تو دهه 1970 شکل گرفت، همون موقع که شوروی به دنبال راه حلی برای حمله بارهای خیلی سنگین و بزرگ بود، به خصوص شاتل فضایی اون موقع به اسم بوران که مال شوروی بود و نیازمند یه وسیله منحصر به فرد برای جابجایی بود. این پروژه، یعنی همین آنتونوف 225، توسط دفتر طراحی آنتونوف در اوکراین آغاز شد. یه تیم از مهندسا و خلبانای با تجربه به سرپرستی خود آنتونوف، بنیانگذار این شرکت و یکی از برجسته‌ترین مهندسای هوانوردی شوروی و کل دنیا تو اون زمان مأمور شدن که بزرگترین و قدرتمندترین هواپیمای باربری جهان رو بسازن. هدف اصلی ساخت مریا حمل و نقل بارهای بزرگ بود، به شکلی که ایمن باشه، سریع باشه و موثر باشه. هیچ هواپیمایی تو اون زمان نمیتونست این خواسته ها رو به اون شکلی که اونا مد نظرشون بود انجام بده. در نتیجه مریا به عنوان یک شاهکار مهندسی متولد شد که به سرعت به یک سمبل تبدیل شد، یک سمبولی از نوآوری و پیشرفت در صنعت هوافضا. در دهه‌های 60، 70 و 80 میلادی اتحاد جماهیر شوروی در رقابت سختی با برنامه فضایی ایالات متحده قرار داشت. جرقه اصلی ساخت آنتونوف یا همون آنتونوف 225 مریا زمانی زده شد که شوروی نیاز داشت برای حمل یکی از فضاپیماهای خودش به اسم بوران یه حمل کننده داشته باشه. در واقع بوران یکی از پاسخهای شوروی به شاتل فضایی ناسا بود. برخلاف آمریکایی‌ها که شاتل رو روی بوئینگ 747 سوار کرده بودند، مهندسای شوروی تصمیم گرفتن یک پرنده کاملا جدید طراحی کنند. هواپیمایی که نه تنها بتونه فضاپیما رو حمل کنه، بلکه ظرفیت بی‌سابقه‌ای برای مأموریت‌های دیگه‌ای از جمله مأموریت‌های حمل بارهای بسیار بزرگ و حجیم رو داشته باشه. شخصی که ایده و هدایت اصلی پروژه رو بر عهده داشت، پیتر واسیلوویچ بالوانوف، مهندس خلاقی که پس از مرگ آنتونوف سکان هدایت این مجموعه رو به دست گرفت. مریا به نوعی تکامل یافته مدل مشهور آنتونوف 124 بود. مهندس‌ها ابتدا همون پلتفرم 124 رو در نظر گرفتن، اما مجبور شدن که اون رو به صورت کامل گسترش بدن. بدنه کشیده تر شد، سطح بال افزایش پیدا کرد و یک جفت موتور اضافی زیر بالها نصب شد تا تعداد موتورها به 6 برسه و قدرت بی‌نظیری رو برای این پرنده غول‌پیکر تولید کنند و همچنین عرابه‌های فرود تقویت شدند. در انتهای هواپیما دوم دوقلوی عمودی مریا که ظاهری منحصر به فرد به اون میده، دقیقاً به خاطر حمل بارهای حجیم طراحی شده بود. بارهایی که میتونست حرکت هوا از بالای این هواپیمای بزرگ رو مورد تاثیر قرار بده و اونو مختل بکنه. به خاطر همین یک دم بزرگ دوقلو و منحصر به فرد از نظر طراحی ایجاد شد تا بتونه جریان‌های هوا رو که از اطراف بارها رد میشن جوری کنترل بکنه که ثبات پرنده به هم نخوره. مریا نه فقط یک هواپیما بلکه یک سازه مهندسی بی‌سابقه بود، حاصل چند دهه تجربه، جسارت و بلندپروازی یک ملت. مریا تو زبان اوکراینی به معنای رویاست. واقعا هم یه چیزی شبیه رویا بود. بزرگترین هواپیمای تاریخ بشر. نه فقط از نظر ابعاد، بلکه از نظر قدرت، ظرفیت و مهندسی. طول بدنه این غول آهنی 84 متر بود، بلندتر از یه زمین فوتبال. فاصله اینو که دوبال اون عدد حیرت انگیز 88 متر بود، باعث میشد تنها آشیانه‌های خاصی تو دنیا بتونن اونو میزبانی کنن. مریا از 6 موتور توربوفن عظیم پروگرس D18T بهره می‌برد. هر کدوم رانشی نزدیک به 230 کیلونیوتن داشتن. یعنی مجموع پیشرانه اون چیزی در حدود 1380 کیلونیوتن بود. عددی که حتی برای کشیدن یک ساختمان روی زمین هم کافیه. پرواز دادن مریا فقط یک وظیفه نبود، بلکه یک مأموریت دقیق و پیچیده بود. برخلاف هواپیماهای مدرن امروزی که با سیستم‌های خودکار و کامپیوترهای پیچیده پرواز می‌کنند، مریا نیاز به یک تیمی چند نفره توی کابینش داشت. از خلبان مهندس پرواز گرفته تا اپراتور سیستم‌ها. هدایت این غول آسمانی زیبا نیازمند تجربه خاص بود، شبیه راندن یک کشتی توی آسمان، جایی که هر تصمیم باید از پیش سنجیده می‌شد. برای به پرواز در اومدن این غول آسمانی زیبا هزاران لیتر سوخت نیاز بود و تعمیر 6 موتور عظیمش تنها از عهده متخصصانی خاص برمی آمد. به همین دلیل مریا
تنها برای مأموریت‌های فوق‌العاده سنگین و مشتریانی محدود قابل استفاده بود و همین موضوع باعث شد هیچگاه به تولید انبوه نرسد. در ابتدا مریا برای حمل شاتل فضایی بوران طراحی شد. برای اولین بار در سال 1988 پرواز کرد، اما با فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی در سال 1991 و همینطور متوقف شدن ناگهانی پروژه بوران، گوشه‌ای از فرودگاه هاستومل اوکراین زمینگیر شد. فقط یک نسخه از هواپیمای آنتونوف 225 تکمیل شد و نسخه دوم اون هرگز تکمیل نشد و فقط بدنه اون تا چند درصد پیشرفت داشت. بسیاری تصور می‌کردند بعد از فروپاشی اتحاد جماهیر شوروی مریا دیگر هرگز پرواز نکند، اما مقاومت و اراده شرکت آنتونوف باعث شد تا این پرنده عظیم دوباره جان بگیرد و در مأموریت‌های بین‌المللی خوش درخشید. محبوبیتش نه تنها به توان فنیش محدود نمی‌شد، بلکه مریا به نمادی از شکوه، نوآوری و رویای بشری تبدیل شد. هر جا فرود می‌آمد جمعیتی عظیم برای دیدنش می‌آمدند. مریا فقط یک هواپیما نبود، یک اسطوره زنده بود که برای همیشه در حافظه هوانوردی جهان جاودانه شد. و در نهایت مریا، آن پرنده زیبای بزرگ و با عظمت، آن نماد نبوغ مهندسی بشر، در آتشی که هیچ ربطی به او نداشت گرفتار شد و به قتل رسید. پرنده‌ای که تنها یکی از آن ساخته شد، همان که برای فتح آسمان‌ها زاده شده بود. در میان شعله‌های جنگ خاموش شد. در فوریه سال 2022 زمانی که ارتش روسیه فرودگاه هاستومل در نزدیکی کیف را هدف حمله قرار داد، آنتونوف AN-225 که در آشیانه‌اش پناه گرفته بود در آتش جان باخت. هیچ پروازی در آن لحظه نبود. هیچ صدای موتوری به گوش نمی رسید. فقط انفجار، شعله و نابودی. مریا تنها غول واقعی تاریخ هوانوردی سقوط نکرد، بلکه سوخت. آن هم روی زمین، پیش از آن که فرصت پروازی دوباره داشته باشد. با نابودی مریا نه تنها بزرگترین هواپیمای جهان از میان رفت، بلکه بخشی از غرور یک ملت، بخشی از تاریخ مهندسی بشر و رویای میلیون ها انسان که مریا را نه فقط یک وسیله، بلکه یک افسانه می دانستند، خاموش شد. اما آیا این پایان مریاست؟ شاید نه. شاید هم بله. مهندسان شرکت آنتونوف اعلام کردند که بازسازی AN-225 هنوز ممکن است. گفته می شود بخشی از بدنه دومین مریا که هیچگاه کامل نشد همچنان در دسترس است، گرچه تخمین از هزینه‌ها سر به فلک کشیده و عددی نزدیک به 500 میلیون دلار تا 3 میلیارد دلار را نشان می‌دهد. ولی امید هنوز زنده است. بعضی از کشورها مثل آلمان، ترکیه و مهمترین آنها چین علاقه‌مندی خود را برای بازسازی مریا نشان دادند. شاید سالها طول بکشد، شاید هرگز تکرار نشود، اما اگر روزی دوباره مریا به آسمان بازگردد، نه فقط هواپیمایی عظیم و زیبا، بلکه روحی نجات یافته خواهد بود. همچون ققنوسی که از میان آتش برخواهد خاست. گاهی رویاها هرچند سقوط می‌کنند، ولی باز هم از دل خاک و آتش دوباره برمیخیزند.
مریای دوست داشتنی در دل آتش جنگ کشته شد. به او ادای احترام می‌کنیم. خدا حافظ مریا.